من پدر نرمد اینقدر دویدم تو کارو ما انجام بدم. بعد از مدت ها حالتون چطوره؟ بستی شما؟ اللهم نید گناهم. نمیدونم چجوریه خودو شروع کنم، ولی خیلی اتفاقات مختلفی افتاد که هم اتفاقات خوب افتاد، همین که اتفاقات ریز خیلی بد افتاد که واقعا منو به فنا داد. بله کلاً چند ماهی میشه که اصلا هیچی فیلم برداری نکردم، برای دوربین نگاه نمی‌کنم. چند ماهه که من کلاً ولاگ ضبط نکردم و خاطر این که اصلا حوصله نداشتم، راستشو بخواید وقت نداشتم. چرا اینجوری میگم؟ بعد از ویدیو ضبط نکردم یادم رفت. من توی این مدت ای بابا میخوام ویدیو ضبط بکنم، بعد به دوربینم نگاه نمیکنم. خدایا تو این مدت چند تا چیز مختلف بافتن کردم که بچه خیلی دوستشون دارن و حتی شده که مثلا ازم سفارش بگیرن که مثلا یه کلاه گربه‌ای، نمیدونم اردک گردن دراز و نمیدونم از این مربعای این شکلی، نمیدونم چی اسکوات چی میگن و توی مدت فقط یه دونه نقاشی کشیدم که واقعا جای اصلا نمیدونم چی بگم، ولی کلا چند تا سریال کره هم دیدم، نمیدونم فیلم دیدم، اصلا زیاد یادم نمیاد، فقط تازگی‌ها دارم سریال قاضی جهنمی ببینم و هنوز تو قسمت دهم خیلی گیر کردم. برای اونایی که میدونن میفهمن من چی دارم میگم. اینم یادم نمیاد موهامو چطه کردم، موهامو کوتاه کردم، کلا موهام که انقدر بلند بود یه ذره تو کمر بود خیلی اذیتم میکرد، برای همین تصمیم گرفتم کوتاهش کنم. وای عزیزم وای ساعت 5:05 اگه بوده واقعا کنارم خوابیده و باورم نمیشه، خیلی باورم نمیشه. لوسی تو پدر سوخته. وای خدای من، میام میکنی واسه من. وای تخم سگ. وای اینا که داره میخوره.
غذا تو خود یا بدون یا بسمن غذا تو خورد ندارم دیگه غذای دیگه آخه نکن دارم من غذا دیگه ندارم گربه کوچون برم رفت گربه من میخوام برم